به دلیل اینکه من توی این کشور هیچ حمایتی ندارم توی یونان و به دلیل اینکه منو از کشور سوئد در سال 20 سپتامبر 2015 به صورت غیر قانونی بر اساس قانون دابلین من رو به این کشور باز پس فرستادن و چون من توی این کشور حمایت و کمکی ندارم من میخوام اشخاص اسکان مزدد دادم به کشور دیگه که این امر فقط از طریق UNHCR امکان پذیر است. شرایط من واقعا خیلی وخیم و غیر قابل تصور است. تو مدت 3 ماه گذشته حداقل من چادر داشتم اینجا ولی 5 بار چادر من رو با همه چیز تخریب کردن، غیب کردن به کلی. الان هم که همینجور که مشاهده میکنه من داخل خیابون نشستم، نزدیک شد به 2 ماه اعتصاب غذا داخل خیابون. خیلی بعضی روزا خیلی خیلی گرمه، واقعا آدم از هوش میره. این دوتا درخت، اینجا یه درخت از اگه مشاهده کنید اینا در اول شاخه‌هاشو حتی زدن که اینجا واسه من سایه نباشه نتونم بشینم. الان خوبه سایه‌هاش رشد کرده باز. بعد از نظر روی و سلامتی یعنی هر روز وضعیتم به وخامت میره ولی علی‌رغم این واقعیت هنوز هیچ کمکی از طرف سازمان‌های حقوق بشری، سازمان‌هایی که اینجا به انجمن‌هایی که به اسم پناهنده از کل دنیا دارن پول میگیرن که به پناهنده کمک کنن، هیچ کمکی به من ارائه نشده. حتی یه بیانیه هم هیچ کدوم از اینا، حتی یک بیانیه هم در مورد این حساب طولانی مدت من اینجا منتشر نکردن. پزشک حتی نمیاد مراجعه نمیکنه. یه پزشک حتی واسه من نیاوردن که یک چکاپ عمومی واسه من انجام بدن. وکیل مثلا من بخوام، به همه اینا مثلا من وکیل ایمیل فرستادم، حتی حضوری رفتم قبل از اعتصاب قضا رو عرض میکنم، کمکی نمیکنن، هیچ گونه کمکی نمیکنن. به صورت رسمی واقعا تنها 2 نامه، یکی توی سال 2016 به من داد و یکی هم سال 2017 که اعتصاب قضا ما شروع کردم به من اطلاع دادن که اونا امکانشون، این امکان براشون فراهم نیست که منو برای اسکان مزدد کمک کنن. ولی بعد از 66 روز اعتصاب قضا یه نفرشون اومد بیرون به صورت شفاهی به من گفتن که اونا سعی میکنن کیس منو واسه اسکان مزدد به کشور کانادا ارجاع بدن، چون اونا اعلام کردن که من داخل یونان هیچ گونه حمایتی ندارم، هیچ گونه کمکی از هیچ جایی به من نمیشه. واسه این 2 سال ما وقت لازم داریم ولی الان من نزدیک به 4 سال شد که در جلوی دفترشون هستم و هیچ پاسخی به من نمیدن. فقط واسه من پلیس صدا میزنن، یه حکم از دادگاه صادر کردن که من باید 10 متر فاصله خودم رو از درشون حفظ کنم اگه نزدیک بشم. همین الان اگه بخوام نزدیک بشم پلیس صدا میزنن، پلیس میبره بازداشتگاه، چند ساعت نگه میداره. خیلی وقتا هم بردن دادگاه به خاطر همین قضیه، 23 دفعه دادگاهی کردن، 5 دفعه هم زندان انداختن، 1 دفعه کمپ دیپورتیشن بردن. کسی پاسخ گونی است، حتی دولت یونان هم هیچ پاسخی نمیده. میخوان منو برگردونن نمیدونم، ولی به صورت قانونی این برای نه برای دولت یونان و نه برای هیچ کشور دیگر امکان پذیر نیست که من رو به ایران بازگشت بدن. اگه بخوایم بگیم من رو به ایران بازگشت بدن، ولی اگر همین کار رو کردن جون من در خطر خواهد بود. ممکن از من به زندان طولانی مدت کشیده بشم، یعنی که نمیدونم حکم اعدام یا شکنجه، یعنی قابل پیش بینی نیست. رژیم ایران است، واقعا نمیشه گفت چه اتفاقی ممکن است بیفته. من پناهنده سیاسی عقیدتی هستم، هم از لحاظ سیاسی و هم از لحاظ عقیدتی مشکل دارم با رژیم ایران.